رفتار رزیدنت اویلی و منتظر رزیدنت اویل 9 هستی؟ این ویدیو رو تا آخر نگاه کن که گویا خبرایی در راه است. پس به ویدیو جدید اتاق بازیمونه خوش اومدی. این هفته هم مثل تمام هفته ها اخبار رو از خودم شروع میکنم. تو هفته‌ای که گذشت من بالاخره موفق شدم که فاینال فانتزی 7 ریمیک رو تموم کنم. میدونم خیلی طول کشید ولی من حدود 3 هفته بود که اصلا این بازی رو کلا گذاشته بودم کنار. آقا نه به خاطر اینکه بازیش خوب نیست، نه، اتفاقا بازیش خیلی هم خوبه. اما فاینال فانتزی از اون دسته از بازی‌هاست که اگه یه وقفه چند روزه توی بازی بیفته، کلا از مود بازی میای بیرون و برگشتن به این مود وای زمان بره. بازیش هم که قربونش برم طولانیه اما بالاخره تموم شد و خود من نمره 8 از 10 رو بهش میدم. خیلی بعید میدونم که برم سر وقت ریبرت با اینکه بازیشم خریدم. یه استراحتی باید به خودم بدم دیگه. خوشحالم میشم توی کامنت ها برام بنویسین که به نظرتون چه بازی رو باید بعدش شروع کنم. خب حالا بریم ببینیم که توی این هفته چه بازیه اومده. بعد از عرضه استلر بلید دیگه قرار نیست حالا حالاها خبری از گیم خفن جدید باشه و به معنی واقعی کلمه بیابون برهوت. آقا اولین بازی این هفته موتو جی پی 24 هستش، یا به اصطلاح موتور بازی جدید خودمون. حالا من خودم زیاد از این سری خوشم نمیاد چون به نظرم زیاد اون حس موتور سواری به آدم نمیدن و از طرفی گرافیک بازی واقعا افتضاحه. ما الان وسطای نسل 9ایم و گرافیک این لامصب هنوز شبیه گیمای نسل 7ه. شما فقط صورت‌ها رو ببین. جدایی از بازی موتور سواری، دو تا بازی خفن دیگه هم بود که برای پلتفرم‌های دیگه اومدن. سی آف تیوز یکی از اون بازی‌های خفن مولتی پلیئر ایکس باکس بود که خیلی ازش استقبال شد. توی این بازی شما توی نقشه دوز دریایی توی دریا همراه بقیه پلیئرها ماجراجویی می‌کردین که اتفاقاً لحظات فان و خنده‌دار زیادی هم می‌افتاد. حالا خبر خوب اینه که بالاخره پورت پلی‌استیشن این بازی هم این هفته منتشر میشه و پلی‌استیشن دارا بالاخره میتونن تجربهش کنن. به امید روزی که دیگه خبری از انحصاری و انحصار طلبی نباشه و همه بازی ها برای همه پلتفرم ها بیاد و من مجبور نباشم هر نسل تمام کنسول رو بخرم. آخه جدا از سی آف تیف، اساسین کرید میراش هم رسما اعلام شد که توی ماه بعد برای آیفون دارا میاد. واقعا این گوشی ها و پیشرفت هایی که توی زمینه گیم دارن میکنن خارق العاده است. برای من که با بازی اسنیک روی گوشی های نوکیا ساعت ها سرگرم میشدیم، دیدن همچین گرافیکی روی گوشی ها مثل یه رویای دست نیافتنیه. این هفته هم یه گیم خیلی خفن معرفی شد که همه رو ناامید کرد. شما فکر کنین یه روزی از خواب بیدار میشین و یوتیوب رو چک میکنین و در کمال ناباوری میبینین که نسخه جدید بتمن آرکام معرفی شده. اصلا هم خواب نمیبینین. یکم امیدوار میشین که بالاخره راکستدی توبه کرده و از اون آشغالی مثل سورساد اسکواد درس گرفته و دوباره برگشته سراغ گیمای داستانی. ولی خب بعد دیدن تریلر میفهمید که رکب خوردین، چون این گیم فقط برای وی آر متا کویست ساخته شده. کم مونده بود بتمن وی آر هم داشته باشیم. دیگه از راکستدی قطع امید کردم آقا، قطع امید. کلی خبر خوبم برای فایتینگ بازا داریم. اول از همه سیزن اول تیکن 8 رو نمایی شد. طی آپدیت که منتشر شد مبارزات بازی بالانس تر شده که خب خبر خوبی برای پلیرهای حرفه‌ایه. توی تابستون هم قراره یه کاراکتر جدید به اسم لیدیا و استیج ساحلی به علاوه یه حالت فوتو مود به بازی اضافه بشه. در آخر هم توی پاییز یه کمپین داستانی جدید برای بازی میاد که با محوریت ایدیه. واقعا فکر نمی‌کردم داستان تیکن اونقدر مهم باشه که براش دنباله بسازن. تیکن از اون بازیاییه که هنوز با قدرت عشق و دوستی دشمناشو شکست میدن. جدا از تیکن، کاراکتر آکوما برای استریت فایتر 6 تایید شد که توی 2 خرداد در دسترس قرار میگیره. در آخر هم تیزر یک کاراکتر جدید برای مورتال کومبت رونمایی شد که همه تون میشناسیدش. You have chosen war with a god. No, you have. کلن این استدیا هم یاد گرفتن بازی رو ناقص عرضه کنن. بعد بابت چیزایی که باید توی بازی باشن از پلیرهای بدبخت پول میگیرن. چه
چه کنیم دیگه، مظلوم تر از گیمر، مخصوصا گیمر ایرانی اصلا ندیدیم جایی. اگه دیدی بگی. و یه خبر به شدت عجیبم توی این هفته داشت. آقا من به شخصه هیچ وقت کلش آف کلنز رو درک نکردم. اولین باری که من اسم این بازی رو شنیدم توسط بالا مقام رائفی پور بود. بالاخره تخصص بنده نمادشناسی. بوز بافومت اون گوشی کار کرده، بوز بافومت نماد ابلیس، نماد شیطان توی کابالای یهوده. به نظرم استاد باید بازی ساز بشه. داستان پردازی استاد رائفی پور کوجیما رو میذاره تو جیمش اصلا. البته الحق یک سری از حرفهای استادم درسته و خود منم باهاشون موافقم، اما فکر میکنم اگه ایشون توی دو سه تا زمینه تمرکز داشته باشه، هم به نفع خودشه هم به نفع روح و روان مخاطب. بگذاریم. خود من که هیچ وقت با گیم پلی کلش آف کلنز نتونستم ارتباط بگیرم. باید کلی صبر میکردین تا نیرو بسازین، نصف شب پا میشدین اتک بزنین، صبح هم که پا میشدین بعد میبینین که قلعتون رو غارت کردن. یه جوری باید در خدمت بازی باشی. یه مدتی بود که از بازی زیاد خبری نبود، تا اینکه هفته پیش ستاره منچستر سیتی یعنی آرلینگ هالد به عنوان یه بچه قول به بازی اضافه شد. آقا چرا؟ فوتبال چه ربطی به کلش آف کلنز داره؟ الان لابد فکر کردین که یه عده ببینن بچه قول هالند توی بازیه ترغیب میشن دوباره بازی رو نصب کنن؟ آقای هالند، درسته که رئال شما رو از لیگ قهرمانو حذف کرد، ولی دلیل نمیشه بیای اینجوری توی کلش زورگیری کنی که آخه شهر عجیبیه. توی این بین دو تا خبر خیلی خوبم برای استار وارز فنا داشتیم. امسال واقعا همه چی میل مراد استار وارز فناست. از زمین و آسمون گیمای جدید از این فرنچایز ریلیز میشه که حسابشون از دست در رفته و انگار دست بردارم نیستن و گیمای دیگه هم دارن تحت سلطه خودشون در میارن. توی این هفته بود که از کراس آف فورتنایت و استار وارز رو نمایی شد، اونم به صورت لوگو توی یه تریلر دیگه هم از همکاری فال گایز با استار وارز رو نمایی شد که باز خبر بهتریه. حداقل توی فال گایز یه مرز نمیتونه دارک ویدر رو با اون همه عظمت هدشات کنه. آقا این فورتنایت تا همه رو بیابرو نکنه دست بردار نیست. یه پیام دارم برای پارسالی بعد. حالا یه خبر بد هم از بازی هل دایورز 2 انحصاری موفق سونی داشتی. سونی به صورت رسمی اعلام کرد که پلیرهای پی سی هل دایورز از این به بعد باید حتما اکانت PSN بسازن و به استیم خودشون متصل کنن تا بتونن بازی کنن. سونی اعلام کرد که این کار به خاطر جلوگیری از حضور چیترا توی بازیه، ولی خب این کار خیلی را عصبانی کرد. یه عده به خاطر سابقه ضعیف سونی توی امنیت اطلاعات و هک شدنشون راضی به این کار نبودن. یه عده دیگه هم از کشورهای بودن که توشون اصلا شبکه PSN در دسترس نیست، مثل همین ایران خودم. بعد از این خبر بود که کلی نقد منفی توی استیم به اثر وارد شد و خیلی ها بازی رو بایکوت کردن، ولی خب بازم سونی برنامهش رو عوض نکرد و واقعا عملیش کرد که کلن سونی انگار به سیاست های انتصال طلبانش روی پی سی هم ادامه بده. و حالا رسیدیم به رزیدن اویل 9 و خبری که براش دارم. هفته پیش بود که یه خبر اومد که نباید حالا انتظار عرضه رزیدن اویل 9 رو داشته باشیم. یه جور این خبر به شایعه قریب الوقوع این بازی پایان داد، تا اینکه یه توییت هفته پیش اومد که همه مخاطب‌ها رو به هم زد. این توییت مضمونش این بود که این بازی از رگ گردن به گیمرها نزدیک‌تره و خیلی زودتر از اون چیزی که فکر می‌کنیم باید انتظار عرضه این بازی رو داشته باشیم. اطلاعات جست گریخته از این بازی زیاد بیرون اومده، ولی مدرک پدر مادر داری فعلا در دسترس ما نیست. باید صبر بکنیم ببینیم که این بازی بالاخره میادش یا نه. خب اینم از ویدیو امروز، امیدوارم لذت برده باشین. نظراتتون رو توی کامنت ها حتما برام بنویسید. لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه و تا اپیزود بعدی خدا نگهدار.